دوستان و همراهان گرامی، درود خدمت همه شما. امیدوارم که حالتون بسیار خوب باشه. ادامه کتاب American English File 2 ویرایش سوم هستیم و یونیت 9 پارت B و عنوان درسمون هم میبینید fearof.net که اسم یک وبسایت هست بچه ها. حالا در ادامه بخشی از این وبسایت رو خواهیم خوند. یک توضیحی در مورد درس بدم خدمتتون که در قسمت گرامر بچه present perfect رو بررسی خواهیم کرد با دو تا حرف با دو تا preposition for و since. در قسمت vocabulary words related to fear یعنی واژگانی که در رابطه با ترس هست و همچنین phrases with for and since و عبارت هایی که با for و since میاد و در قسمت pronunciation sentence stress رو بررسی خواهیم کرد. بریم سراغ part 1 reading. گفته که look at all the photos in this lesson. Are you afraid of any of these things? گفته به تمام عکس‌های این درس نگاه کنید. شما از چیزی هست که ازش بترسید از میان این عکس‌ها؟ ببینید بچه از بالا شروع میکنم عکس‌ها رو میبینید. این حالا نت اسپایدر هست، ترس از عنکبوت. این قسمت پیکچر هایی که در این قسمت هست ترس از دکتر، رانندگی، ارتفاع، ترس از جمعیت. این قسمت ترس از پروانه و در صفحه بعد هم ترس از دکمه. حالا از اینا اگر ترس دارید پاز بزنید و بگید که آیا ترس دارید یا نه و اگر احتمال میدین که دلیلش رو بدونید اون رو هم سعی کنید به انگلیسی توضیح بدین که به چه دلیل این فوبیا برای شما ایجاد شده. بریم سراغ part B. Read some information from fearof.net, a website about phobias. میگه اطلاعاتی که از این وبسایت fearof.net اومده که یک وبسایتی در مورد فوبیا بخونید. Complete each phobia with the correct heading from the list. گفته هر فوبیا رو با یک هدینگ درست از این لیست کامل کنید. این لیست بچه‌ها لیست هدینگ هاست. بخونم اول fear of butterflies یعنی ترس از پروانه، fear of crowds ترس از جمعیت، fear of doctors ترس از دکتر، fear of driving ترس از رانندگی و fear of heights ترس از ارتفاع. حالا بر اساس این اینفورمیشنی که بچه به ما داده توی هر نمبر از نمبر 1 تا نمبر 5 بر اساس این اینفورمیشن ما هدینگ درست رو میذاریم توی جاهای خالی. حالا من میخونم one by one. نمبر 1 میگه که some people with this phobia find it difficult to pass the test. Others are anxious on freeways or certain roads. In extreme cases, people are afraid of being a passenger in a vehicle. میگه بعضی از افراد با این فوبیا این رو سخت میدونن که تست رو قبول بشن. یه عده‌ای هم anxious هستن یعنی عصبی هستن. در کجا؟ توی آزادراه‌ها یا یه سری جاده های خاص. در شرایط حادش میگه این extreme cases، در شرایط دیگه خیلی بگیم حاد مثلا شرایط خیلی شدیدتر people are afraid of being a passenger in a vehicle. میگه افراد از اینکه توی یک وسیله نقلیه بشینن میترسند. به نظر شما کدوم یک از فوبیا هست بچه؟ خب با توجه به توضیحات و کیورد هایی که داریم میبینیم این میشه fear of driving ترس از رانندگی. Number 2 میگه که people say that that actress Nicole Kidman suffers from this phobia. میگه مردم میگن که نیکول کیدمن بازیگر رنج میبره از این فوبیا، اذیت میشه از این فوبیا، رنج میبره. It is closely linked to a general fear of insects. میگه این ترس در واقع یه جوری لینک میشه، مرتبط میشه به ترس از حشرات. People with this phobia are afraid of most insects with wings. میگه افرادی که این فوبیا رو دارن از بیشتر حشراتی که بال دارن میترسن.
and they feel nauseous or they panic if they see them. و یه حس تهوع، حالت تهوع بچه ها بهشون دست میده یا حس ترس شدید اگر اونها رو ببینن. این واژه بچه ناشس تلفظ میشه در امریکن، یه بریتیش نازیس تلفظ میشه. اینو گفتم بدونید. خب این میشه چی بچه؟ fear حشرات دیگه. خب با توجه به اون لیستمون میشه fear of butterflies. بریم number 3. میگه که this phobia is very common in young children. میگه این فوبیا خیلی رایجه در بچه‌های کوچیک. But adults suffer from it too. اما بزرگسالان هم از این فوبیا رنج میبرن. Many are especially afraid of having vaccinations or blood tests. میگه خیلیا به خصوص از واکسینه شدن یا واکسن زدن یا تست خون میترسند که خب میشه fear of doctors. Okay. Number 4. This fear affects nearly 1 in every 20 adults. People with this phobia usually avoid tall buildings, skiing or standing on balconies. میگه این ترس افکت میکنه، تأثیر میذاره تقریباً 1 در هر 20 بزرگسال رو. یعنی توی 1 نفر از هر 20 بزرگسال این ترس وجود داره در واقع. افرادی که این فوبیا رو دارن معمولاً خودداری میکنند از ساختمون‌های بلند و یا اسکی و یا ایستادن در بالکنی ها خودداری میکنن. خب این میشه fear of heights. Number 5. This phobia affects many people. میگه این فوبیا افراد زیادی رو تحت تاثیر قرار میده. But women more than men. اما زنها رو بیشتر از مردها تحت تاثیر قرار میده. These people feel very anxious or scared if they are in a noisy place where there are a lot of people. میگه این افراد خیلی یه حس عصبی میشن یا میترسن اگر در یک مکان پر سر صدا باشن، جایی که افراد زیادی هستن. For example, a shopping mall or a sports stadium. برای مثال یک مرکز خرید یا یک استادیوم ورزشی. They often avoid these kinds of places. میگه اونها اغلب از این مکانها خودداری میکنن، یعنی برن اونجا. خب این میشه fear of crowds. اوکی. این از information و headings. بریم سراغ part C. Now read some comments posted on the website Match Comments 88 if yours want to. اوکی. میگه که حالا این کامنت هایی که روی این وبسایت پست شده A, B, C, D, E. این کامنت ها رو گفته بخونید و مچشون کنید به این فیرزی که الان خوندیم بچه ها. Number 1, 2, 3, 4, 5. اوکی. اجازه بدین. خب A رو ببینیم چی میگه. کارل قرار هست چی توضیح بده. I am so scared that I haven't been to see one for more than 15 years. میگه من انقدر میترسم که I haven't been to see one for more than 15 years. من 15 ساله که یک دونم ندیدم، نرفتم که ببینم. اوکی. اینو حالا شاید اینجوری بتونم ترجمه مفهومی بتونیم اسمشو بذاریم. I hate thinking about them. میگه از این که بهشون فکر کنم متنفرم. I feel the same way about dentists too. میگه حس یکسانی هم در مورد دندان پزشکان دارم. خب با توجه به واژه دنتیست بچه ها اینجا کیورد ما هست، میشه fear of doctors. اوکی. B میگه که چی؟ I have a fear of going over bridges. میگه من یک ترسی دارم که بخوام برم روی پل. از رفتن روی پل میترسم. And on freeways at over 60 miles per hour. و توی بزرگراه ها میگه اگه بخوام با سرعت بیش از 60 مایل در ساعت برم، خب این ترس در من هست.
I'm okay at 45 miles per hour. میگه من با سرعت 45 مایل در ساعت اوکی. I once went over a bridge and I had to stop in the middle. میگه یه بار رفتم روی یک پل و مجبور شدم که در وسطش توقف کنم، بایستم. I was really frightened. واقعا ترسیده بودم. I haven't driven that way since then. میگه از اون موقع این گونه رانندگی نکرده بودم. تا آن موقع اینجوری بگیم. نه از اون موقع بخشی since then. اوکی. از اون موقع رانندگی نکرده ام به آن صورت. And that was 7 years ago. و این اتفاق مال کی بوده؟ برای 7 سال پیش بوده. بکی. خب این بر اساس حالا توضیحاتش و کیورد هایی که داریم میشه fear of driving بچه ها. بریم سراغ سی. I thought I was the only person that had this fear. میگه من فکر میکردم تنها شخصیم که این ترس رو دارم. I'm okay with the small ones. میگه با اون گونه های کوچیکش اوکیم. But I'm terrified of the big ones. اما از اون بزرگترهاش میترسم. I'm okay if they aren't close to me. اگر نزدیکم نیان اوکیم. But as soon as they start flying near me, I run away. میگه اما همین که شروع میکنن به پرواز به سمت من، نزدیک من میشن، I run away. من فرار میکنم. I like looking at pictures of them. میگه نگاه کردن به عکس هاشون رو دوست دارم because they can be beautiful. چون میتونن زیبا باشن. But if they fly towards me, اما اگر به سمت من پرواز کنن, especially towards my face, به خصوص به سمت صورتم, I panic. من دچار حمله پنیک میشم. وحشت زده میشم. خب اینو butterfly دیگه نه؟ Fear of butterflies, yes. دی میگه چی؟ I suffer from this phobia and what works best for me. میگه من از این فوبیا رنج میبرم و چیزی که خیلی خوب کمکم میکنه به کارم میاد اینجوری بگیم. If I know that I'm going to be in a situation where there will be a lot of people, اگر بدونم که قراره تو موقعیتی باشم که افراد زیادی قرار هست اونجا باشن، حالا بهترین کاری که به کمکش میاد چیه؟ Is to arrive early. اینه که زود برسم اونجا. Then other people arrive little by little. بعدش حالا افراد دیگه یواش یواش بیان، کم کم بیان. And that helps me. و این کمکم میکنه. The worst thing is walking into a place that is already full of people. میگه وحشتناکترین چیز اینه که برم توی یک مکانی که از قبل پر از آدمه. خب این میشه fear of crowds. و ای ببینیم چیه. I've had this phobia for about 20 years. میگه این فوبیا رو 20 سالی هست دارم. It started when I was a child. میگه وقتی که بچه بودم این شروع شده. About 6 I think. حدود 6 سالم بوده. حدود 6 ساله فکر میکنم. I think. I had a bad dream where I was in an apartment building high up on a hill and I almost fell out of the window. میگه من یک خواب بد دیدم وقتی که where I was in an apartment توی یک آپارتمانی میشستند high up on a hill روی یک تپه and I almost fell out of the window و من داشتم از پنجره میافتادم پایین بیرون I woke up and started crying. من بیدار شدم و شروع به گریه کردم. I haven't been to any really high places since then. که من از اون موقع در هیچ ساختمون بلندی نبودم. مکان مرتفع منظورش. Even if I imagine I'm in a high place. میگه حتی اگر تصورشم بکنم که توی یک مکان مرتفع هستم I feel dizzy. من حس سرگیجه دارم. سرم گیج میشه.
خب این از این. بریم سراغ پارت دی. گفته look at the highlighted words in the phobias and comments and match them to the definitions. این واژه های هایلایتی که بچه اگه دقت کرده باشید موقع خوندن، گفته این واژه های هایلایت رو مچ کنید به این دفینیشنی که اینجا داریم. واژگانمون چیه بچه؟ suffer from, fear of, panic، دیگه چیه این پایین؟ scared و اینجا terrified و frightened. حالا بریم یکی یکی بخونیم ببینیم که با کدوم یکی از این واژگان مچ میشه. Number 1 the noun made from the adjective afraid. میگه اسمی که ساخته میشه از adjective afraid. خب این میشه fear بچه. Number 2 one adjective that means very afraid. میگه یک صفتی که یعنی خیلی afraid میشه scared دیگه بچه ها. yes scared. Okay number 2 رو گفتیم scared. Okay number 3 two synonyms for afraid. دوتا هم معنی afraid باید پیدا کنیم. این بالاست frightened و terrified. و number 4 an adjective for the feeling that everything is going around in circles. یک صفتیه که برای توصیف چی؟ برای یه حسی که بچه ها انگار همه چیز داره میچرخه توی یک دایره. dizzy. و number 5 to suddenly feel afraid and not be able to think. میگه اینکه ناگهانی بترسی و قادر نباشی که فکر کنی میشه panic. okay. و number 6 to be badly affected by something. کدوم باقی مونده؟ suffer from. okay. خب part E میگه که do you have or does anyone you know have a phobia. میگه شما یک فوبیا دارید یا افرادی که میشناسید خودتون یا افرادی که میشناسید فوبیا دارید. when and how did it start. میگه کی و چگونه این فوبیا شروع شده. how does it affect your or their life. میگه این فوبیا چگونه زندگی شما یا اون افراد رو تحت تأثیر قرار میده. اوکی اون از این. بریم سراغ پارت 2 listening and speaking. بچه ما به 2 خانم قرار هست گوش بدیم اینجا که در مورد فوبیایی که دارن صحبت میکنن و خب ما اطلاعاتی که ازمون خواسته رو توی این جدول مینویسیم. 5 تا پرسش به ما داده. number 1 باید بفهمیم که اون ترسش چیه. what is she afraid of. از چی میترسه. number 2 how long has she had the phobia. در مورد اون duration و مدتی که این فوبیا رو داره بایستی بنویسیم. number 3 what does she think started it. اون چیزی که اون فوبیا رو شروع کرده بایستی بنویسیم در این قسمت. number 4 how does or did it affect her life. میگه این فوبیا چگونه زندگیشو تحت تاثیر قرار داده قبلا یا همچنان الان چگونه تحت تاثیر قرار داده این فوبیا زندگی اون شخص رو. و number 5 has she had any therapy. آیا درمانی انجام داده برای اون فوبیاش که خب yes یا no رو انتخاب میکنیم. خب من این قسمت رو بچه پلی میکنم اجازه بدین. اوکی خب اوکی 9.6 Julia, do you have any phobias? Yes, I'm very, very scared of spiders. And how long have you had this phobia? I've had it since I was about 12, so for more than 30 years. Did something happen to start the phobia? I remember, and it's when I think I started being frightened. I remember a very big spider in the apartment that we lived in at the time, coming out from under the TV and going across the room, and me being absolutely terrified. And that's the first time I remember being scared. How does it affect your life?
In the past, it was really awful. I mean, I couldn't sit in the same room as a spider, and I always had to keep all the doors and windows shut because I was frightened that spiders might come in. But I had some therapy, and I can now sit in the same room as a spider. Not for long. It still has to be moved. And I can put it in a glass now and take it outside myself, if I have to, if there's nobody else there. So it doesn't affect me as badly as it did before, but I still don't like them. What kind of therapy did you have? How long did it take? Probably about 6 weeks. I went to the therapist's office and he used a kind of hypnosis. He made me go back to that first incident with the spider and the TV, and we talked about it again and again until it wasn't so frightening. And then, in the last session, he brought in a spider in a jar into the room, and he made me hold the jar. I couldn't put the spider on my hand, but that was a great improvement, because before I couldn't even look at a drawing of a spider in a children's book, and I certainly couldn't look at photos of spiders. Wow. Amazing. Chloe. Do you have any phobias? Yes, I have a phobia of buttons. Buttons on clothes? Yes, I don't like touching them. And how long have you had the phobia? All my life, I think, for as long as I can remember. Do you know what happened to start the phobia? I don't know exactly, but my mom has told me that when I was very little, about 6 or 7 months old, she tried to dress me in a sweater, a wool sweater with buttons that my grandmother had made for me, and apparently I screamed and screamed until she took it off again. Okay. And how does the phobia affect your life? It really affects the kind of clothes I can buy, especially in the winter when I need a coat. There aren't many coats that don't have buttons. But it's better than it was. When I was younger, I refused to wear anything that had buttons. So, for example, my mother had to adapt my school clothes so that there were no buttons. Have you had any therapy? No. I haven't had any therapy. It seems like such a silly thing to be afraid of. What about if other people are wearing clothes with buttons on? Is that okay? Well, if the buttons aren't touching me, that's fine. But I don't like hugging people that have buttons on their clothes. اوکی خب پاسخ‌ها رو بچه‌ها دارید بر روی اسکرین می‌بینید. Part B بچه میگه listen again, what do you find out about their therapy or why they didn't have therapy? Are their phobias better now? میگه یه بار دیگه گوش بدین و به این پرسش ها پاسخ بدین. در مورد اون تراپی که داشتن میگه چی میفهمید و یا چرا اون شخص تراپی نداشته و فوبیاشون الان بهتره یا نه. خب دوباره گوش میدین بچه و به این پرسش ها پاسخ میدین. پارت سی میگه کدومی که از فوبیا هایی که توی این درس داشتیم منطقی ترینه، کدومش غیر منطقی ترینه. حالا اینم باز نظر شخصی شماست، پاز بزنید و در موردش توضیح بدین. بریم سراغ grammar and vocabulary present perfect phrases with for and since. Part A میگه که look at this extract from the first interview in 2 answer the questions. یک بخشی رو از اولین اینترویویی که همین الان داشتیم بچه گذاشته برامون در مورد شخص اول که جولیا بود دیگه، درسته؟ خب این اکسترکت رو برای ما گذاشته و حالا گفته با توجه به این اکسترکت به پرسش هایی که بعدش هست، یعنی از نمبر 1 تا نمبر 3 دارید میبینید پاسخ بدید. اکسترکت چیه؟ گفته how long have you had this phobia؟ چه مدته که این فوبیا رو داشته؟ حالا
I've had it since I was about 12, so for more than 30 years. خب number 1 با توجه به این extract میگه when did she begin to be afraid of spiders؟ کی شروع کرده که بترسه از عنکبوت؟ بیش از 30 سال پیش دیگه بچه ها، یا وقتی که میتونیم بگیم 12 سالش بوده. When she was about 12. 30 years ago. Okay. Number 2, is she afraid of spiders now? میگه الان چی؟ الان میترسه از سپایدر؟ خب پاسخ yes هست بچه. Number 3, what tense do we use to talk about something that started in the past and is still true now؟ حالا گفته چه تنسی رو ما استفاده میکنیم که در مورد یه چیزی که در گذشته اتفاق افتاده و هنوز هم برقراره، هنوز هم هست. چه تنسی رو استفاده میکنیم؟ خب present perfect بچه ها. present perfect رو توی کتاب 1 داشتیم و حالا الان میریم آخر کتاب باز مرور میکنیم قوانینش رو، مدل ساختنش رو، اینها رو باز با هم دیگه بررسی میکنیم. بچه بریم صفحه 142 100 present perfect plus for and since. من اول بچه این قسمت رو پلی میکنم، بعدش میام حالا در مورد structures و حالا توضیحاتی که بایستی داده بشه اینها رو با هم بحث میکنیم. اوکی بریم این قسمت رو گوش بدیم. 9.7 Where do you live now? In Tokyo. How long have you lived there? I've lived there for 20 years. Where do you work? In an elementary school. How long have you worked there? I've worked there since 2015. خب اول در مورد structures بچه بگم یک یادآوری هم بشه. ببینید برای ساخت present perfect ما دارید میبینید برای اسکرین subject به اضافه have or has plus past participle که past participle خاطرتون هست احتمالاً که قسمت سوم فعل هست و این past participle میتونه regular باشه و یا irregular. اگر regular باشه که خب مشابه قسمت دوم فعل یا همون simple past هست. اگر irregular باشه یا متفاوته یا مشابهه. حالا مثال هایی که اینجا داریم هر دوتاش regular هست. lived، I've worked، هر دوتاش ایدی گرفته. حالا من یه مثال بزنم که با فعل irregular باشه. مثلا she has حالا همه فعلای irregular فقط میاد الان تو ذهنم بچه. she has gone مثلا she has gone to Tokyo مثلا or she has been to Istanbul for example. به این نحو خواستم یه مثال بزنم. حالا نکته‌ای که اینجا اومده فوکس کرده بچه در مورد present perfect کاربردهای for و since هست. به مثال ها بچه دقت کنید. for رو ما زمانی استفاده می کنیم که داریم در مورد یک در واقع طول یک دوره رو نشون میدیم. مثلا 20 ساله اینجا کار کرده، 40 ساله مثلا این فوبیا رو داره. اما since رو زمانی استفاده می کنیم که ما آغاز اون اکشن رو میخوایم در واقع بگیم. مثلا فوبیاش از سال 2010 شروع شده، since 2010. یا نمیدونم مثلا این آقا از سال مثلا since 2009 از سال 2009 داره توی این کامپنی کار میکنه. این تفاوت های for و since هست. حالا بریم بولت پوینت ها رو بخونیم و بعد توی اکسرسایز ها یقینا این رو بهتر متوجه خواهید شد. We use the present perfect plus for and since to talk about actions and states that started in the past. اینا رو بچه هایلایت کنید. And are still true now. Okay?
میگه ما present perfect رو به اضافه for since استفاده میکنیم که صحبت کنیم در مورد اکشن هایی که در گذشته شروع شده و هنوز هم اینا ادامه داره، هنوز هم هستن. مثالش I've lived in Tokyo for 20 years. I came to live in Tokyo 20 years ago and I live in Tokyo now. این معنیش میشه. We don't use the simple present in this type of sentence. میگه توی این مدل جمله ها که میخوایم بگیم از گذشته شروع شده و هنوزم هست، یعنی مقصودمون اینه که بگیم از گذشته ما اومدیم و هنوزم داریم زندگی میکنیم، simple present رو استفاده نکنید. I live in Tokyo for 20 years نگید. bullet point بعدی میگه we use how long to ask questions about the duration of an action or state. For example, how long have you been married? و واژه پرسشی که گفته استفاده میکنیم که در مورد دیوریشن یک اکشنی بپرسیم. How long هست بچه؟ How long have you been married? How long have you worked in this company مثلا؟ How long has she started to be self-employed مثلا. حالا بریم سراغ for و since ببینیم که توضیحات دیگه چی هست. توضیح اصلیشو من دادم خدمتتون، حالا بازم توضیحات کتاب رو میخونم. We use for plus a period of time. بچه ها دقت کنید، یک period of time رو در نظر میگیریم با for. For example, for 2 weeks برای 2 هفته. For 10 years برای 10 سال etc. I've had this car for 3 months. من این ماشین رو 3 ماهه که دارم، یعنی داره اون duration رو میگه. We use since with the beginning of a period of time. میگه since رو زمانی در واقع استفاده میکنیم since رو با آغاز یک period of time، یک دوره از زمان، یک دوره. For example, since 2014, since last June, etc. I've been afraid of spiders since I was a child. میگه من از عنکبوت میترسم از وقتی که بچه بودم. اوکی، بریم حالا سراغ تمرین ها. خب part A میگه write questions with how long and the present perfect. مثالش رو ببینید. You be married اومده how long گذاشته، بعدش خب چون subject you هست بچه ها، ما بین have و has have رو انتخاب میکنیم. how long have، بعدش subject you، بعدش قسمت سوم فعلمون رو میخوایم been، بعدم که ادامه جمله married. خب من اینا رو آروم آروم میخونم که شما تایم انالایز توی ذهنتون داشته باشید. Number 1. How long have you been afraid of flying? Number 2 بچه your sister سوم شخص دیگه she میشه. how long رو میذاریم have یا has، خب یقینا has. بعد subjectمون how long has your sister. حالا قسمت سوم have چیه؟ had. how long has your sister had her new car. میگه چه مدته که این ماشین جدیدشو داره. مثلا میتونیم بگیم she has had this car since last week، از هفته گذشته. حالا اگه بخوایم همینو با for بگیم she has had her new car for 1 week. Number 3. How long have they lived in this town? Number 4. How long has your dad been a teacher? Number 5. How long have you known your boyfriend? Number 6. How long has Spain been in the EU? میگه چه مدته که اسپانیا در اتحادیه اروپا است. Number 7.
How long have you had your cat? Number 8. How long has Dan been in this class? Part B در واقع گفته answer the questions in A. Use the present perfect plus for or since. گفته حالا به این پرسش هایی که توی پارت A داشتیم بچه پاسخ بدین. Number 1 چی بود پرسشه؟ How long have you been afraid of flying? I have been afraid of flying since I was about 15. Okay. Number 2 چی بود؟ The new car. She has had her new car for 3 weeks. بعد ببینیم اون تایمی که بچه اون تایم اکسپرشنی که به ما داده براش for بذاریم یا since بذاریم. دیگه متوجه میشیم وقتی میگه 3 weeks این داره یک duration رو به ما نشون میده، یک period of time رو داره به ما نشون میده. پس اینجا for میذاریم. اوکی. Number 1 اومده beginning یک time period رو گفته از وقتی که 15 سالم بوده، پس since گذاشتیم. Number 3 they چی بود اصلا؟ They have lived in this town but a long time. بچه داره یک duration رو به ما نشون میده، آغاز یک زمان که نیست، داره یک duration a period of time رو داره نشون میده. They have lived in this town for a long time. Number 4 more than 20 years. دوباره این time expression بچه داره a period of time رو نشون میده. بعد چی بود پرسشش؟ He has been a teacher for more than 20 years. Okay. Number 5 May your boyfriend. Okay. خب باز می بچه دیوریشن رو به نظر شما داره نشون میده یا آغاز یک آشنایی رو داره نشون میده؟ از ماه می. بس میشه I have known him since May. از ماه می هست که اونو میشناسمش. 6 در مورد اسپانیا بود دیگه نه؟ خب میشه باز 1986 بچه آغاز یک دوره رو داره به ما نشون میده، پس میشه since. It has been in the EU since 1986. Number 7 about 2 years. باز about 2 years بچه duration رو داره به ما نشون میده. Have you had your cat? خب We have had our cat for about 2 years. و number 8 last month was beginning رو داره نشون میده. Dan be in this class. He has been in this class since last month. میگه Dan از ماه پیش هست که توی این کلاسه. خب برگردیم صفحه 73. اینجا بچه ها پارت سی پرکتیس خیلی خوب داره که تشخیص بدین for استفاده بکنید یا since. دقت کنید اگر داره beginning یک period رو میگه since، اگر داره period of time رو میگه اون دوره رو داره میگه میشه for. حالا بچه ها اینجا یه پاز بزنید اینو انجام بدین لطفاً و بعدش بیاین چک کنید با فیلم. اوکی. حالا من این قسمت رو پلی میکنم. 9.8 Since 1990. For a long time. For about 20 years.
For ages. Since I was a child. For 6 months. Since May 4th. For a few weeks. Since then. Since I got up this morning. Since 8:15. For 5 minutes. خب پاسخ‌ها رو هم بچه من میذارم روی اسکرین که شما ببینید. باز تاکید میکنم بچه همطور که دارید پاسخ‌ها رو میبینید since مربوط به آغاز یک دوره است و for طول اون دوره رو نشون میده. همین نکته کلیدی اگه یادتون باشه دیگه تشخیصش براتون کاملا راحته و خودتون هم به راحتی میتونید این رو استفاده بکنید توی اسپیکینگاتون. اوکی. بریم قسمت بعدی. خب پرونانسیشن رو بچه ها اسکیپش میکنیم. بریم سراغ speaking. Look at the questions below. Which two tenses do you need to use? What are the missing words in each question? چند لحظه بچه به این جدوله نگاه کنید. بذارید من اینجوری نشون بدم. خب دقت کنید بچه ها ما چه تنس هایی باید استفاده کنیم که سوال بسازیم. اوکی؟ خب من یک نمونهش رو بهتون میگم، بقیهش دیگه با خودتون و خب ضبط صدا و اینا هم که دیگه میدونید. اولیش فعل have. دقت کنید بچه ها تیکه اول گفته a pet. اوکی؟ اینجا حالا ما متوجه میشیم که داره میپرسه اصلا شما پت دارید یا نه. Do you have a pet؟ پس میفهمیم که بایستی چی استفاده بکنیم؟ simple present. What is it؟ این قسمت بعدی هم داره کمکمون میکنه. What is it؟ چیه؟ خب چیه؟ قبلش در واقع داره برای قبلش به ما کلو میده که در مورد زمان حال صحبت میکنه. Do you have a pet؟ اصلا حیوان خونگی دارید؟ چیه؟ و حالا این تیکه دومه که با how long اومده، اینجا ما باید present perfect استفاده کنیم. How long have you had it؟ چه مدته که اون رو دارید؟ منظورش اون حیوان خونگی. بعدی do you have a tablet؟ What kind؟ میگه تبلت دارید چه نوعی؟ حالا how long باید با present perfect بگید. How long have you had it؟ اوکی؟ تمام مثال ها همین گونه هست بچه ها. پرسش اولیه رو با simple present کامل می کنید و اون بخشی که how long داره با present perfect که در پاسخ دیگه بایستی for و یا since استفاده کنید. باز من همین اولی رو یک پاسخ میدم به صورت سامپل. مثلا do you have a pet؟ Yes I do. What is it؟ مثلا I have a cat. من یک گربه دارم. How long have you had it؟ I've had it for 3 years. یا I've had it since 2020. دقت کردین بچه به پاسخم؟ یا مثلا برای پرسش بعدی Do you have a tablet؟ Yes I do.
What kind؟ مثلا چه میدونم apple. How long have you had it؟ چه مدتی داریش؟ مثلا میگیم I've had it for 5 years. ببینید بچه وقتی دارم طول دوره رو نشون میدم، میخوام فوکس کنم روی اون طول دوره، for رو استفاده میکنم. برای 5 ساله. 5 ساله که مثلا من این تبلت رو دارم. حالا میخوام با سینس بگم، آغاز اون زمان. I've had it since 2018. از سال 2018 مثلا من این تبلت رو دارم. و بقیه مثال ها هم به همین صورت دیگه اسپیکینگ رو تمرین می نمایید. اوکی. اینم از یونیت 9 پارت بی. امیدوارم که بچه براتون مفید بوده باشه و مرسی از حمایت هاتون. تا جلسه بعد همتون رو به خدای بزرگ میسپارم. Have a very, very, very nice time. Let's see you soon.